شجاعت یک صفت نیک اخلاقی است و پیامبر صلی الله علیه و سلم از لحاظ شخصیتی چی گونه انسانی بود در بود شجاعتش. شما میدانید که همیشه انبیا علیهم السلام از شجاعترین انسانهای زمان خودشان می باشند. چرا؟ به دلیل از اینکه خود در ابلاغ رسالت نیاز به شجاعت داره. هیچ انسانهای ترسو هرگز نمیتوانند رسالت را برسانند. چرا؟ به دلیل اینکه پیامبران الهی وقتی میآیند با کل جامعه طرف میشن، با کل جامعه طرف میشن و انسانهای بزدل این جرأت را ندارن که در مقابل همه قرار بگیرن. انسانهای ترسو در مقابل انسانهای کمی بالاتر از خود قرار گرفتن نمیتونن. در مقابل همه جامعه قرار گرفتن کار بسیار سختی است و به این خاطر انبیا علیهم السلام به صورت کلی شجاعترین انسان‌هایند و رسول الله صلی الله علیه و سلم در میان همه مردان زمانش از شجاعترینشان بود. گواهی این گپ را انسان از کسانی که در میان رسول الله صلی الله علیه و سلم و در میان اصحاب پیامبر صلی الله علیه و سلم به شجاعت شهرت بیشتر دادن خوبتر درک کرده میتونن. شما میدونین هر صحابی از اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم هم در بعضی از صفات بسیار نیک اخلاقی مشهورند و کسی که در شجاعت بیشتر مشهور است علی رضی الله عنه است. همیشه وقتی گپ از شجاعت آورده میشه در ذهن انسان او میآید. علی رضی الله عنه به عنوان یکی از شجاعترین اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم در مورد شجاعت پیامبر میگه گاهی وقتا ما در میدان جنگ در مقابل دشمن بسیار فشار دشمن زیاد میشد، تحمل ما کمتر می بود، ما و رسول الله صلی الله علیه و سلم پناه می آوردیم و رسول الله صلی الله علیه و سلم در شدیدترین حالات جنگ در میدان جنگ در مقابل دشمن نزدیکترین نفر ما به دشمن می بود. این گواهی شجاعترین اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم در موردش است که شجاعترین انسانها در میدان جنگ به پیامبر پناه می آوردند. و نمونه دیگه ازی در غزوه حنین هست. زمانی که رسول الله صلی الله علیه و سلم با اصحابش به طرف حنین حرکت میکنن، مشرکین از دو طرف، اینا یک وادی هست، دو طرف بلندی است مثل تپه ها واری، از دو طرف سر از اینها حمله میکنن. 12,000 نیروی نظامی با رسول الله صلی الله علیه و سلم هست، به صورت غیر مترقبه در کمین دشمن قرار میگیرن. تقریبا همه لشکر فرار میکنن. در این یک حالتی دشمن بیشتر ترکیز میکنه که هر کس را صدمه بزنه، اما رهبری را بیشتر مورد توجه قرار میده، به خاطر از اینکه رهبری کل لشکر را جمع میکنه. یعنی اونها سر هر کسی حمله میکردن، سر پیامبر صلی الله علیه و سلم از هر کسی دیگه که بیشتر فشار وارد میکردن و در این حالت به گونه هم آمد که همه دست پاچه شدن و فرار کردن. اصولا اگر یک انسان شجاع نمی بود دیگه از هر کس دیگه که باید بیشتر فرار میکرد. رسول الله صلی الله علیه و سلم در امت یک حالتی نه تنهایی که به عقب بر نمیگرده، حتی خود پنهان هم نمیکنه. نه تنهایی که پنهان نمیکنه، با آواز بلند پس دوباره دیگران را به طرف خود دعوت میکنه، میگه من محمد فرزند عبدالمطلبم و به طرف ما پس بر بگردیم. رسول الله صلی الله علیه و سلم به خاطر پدرکلام خود نام میگیره که شهرت بیشتر داشت در میان مردم، یک قدم پس بر نمیگرده. و وقتی که صحابه پایمردی رسول الله صلی الله علیه و سلم را در وسط لشکر دشمن میبینن، در حالی که مورد حمله بسیار خطرناک قرار گرفتن، کم کم در گرد رسول الله صلی الله علیه و سلم دوباره جمع میشن. یعنی شجاعت رسول الله صلی الله علیه و سلم به این شکل بوده.